سلام دوستان، حسن رادمنش هستم از کانال دنیای رمزارز دیجیتال. امروز میخواهیم درباره یک موضوع هیجان انگیز صحبت کنیم. ماینینگ بیت کوین. آماده اید؟ بیایید شروع کنیم. ماینینگ بیت کوین چیست؟ ماینینگ فرآیند است که در آن تراکنش های بیت کوین تایید و بیت کوین های جدید ایجاد می شود. این فرآیند به وسیله کامپیوترهای قوی انجام می شود که به آن ماینر می گوییم. بیت کوین چگونه ماین می شود؟ برای درک این موضوع باید ابتدا درباره بلاک چین و بلاک ها بدانیم. همانطوری که در ویدیو قبلی توضیح دادیم، بلاک چین یک دفترکل دیجیتال است که تراکنش ها را به صورت بلوک های زنجیره‌ای ذخیره می کند. ماینرها تراکنش ها را در یک بلوک جدید جمع آوری می کنند و برای اضافه کردن این بلوک به بلاک چین باید یک مسئله ریاضی پیچیده را حل کنند. این مسئله ریاضی به نام پازل رمزنگاری شناخته می شود و نیاز به قدرت محاسباتی بالا دارند. ماینرها برای حل پازل رمزنگاری از الگوریتمی به نام اثبات کار یا Proof of Work استفاده می کنند. در این الگوریتم ماینرها باید یک عدد خاص را پیدا کنند که وقتی با داده های بلوک ترکیب می شود نتیجه‌ای به دست می دهد که با شرایط مشخصی مطابقت دارند. اولین ماینر که این عدد را پیدا کند بلوک جدید را به بلاک چین اضافه می کند و به عنوان پاداش بیت کوین دریافت می کنند. ماینرها به ازای هر بلوک جدید که به بلاک چین اضافه می کنند پاداش دریافت می کنند. این پاداش در ابتدا 50 بیت کوین بود، اما هر 4 سال یک بار نصف می شود و به آن هاوینگ می گویند. در حال حاضر پاداش هر بلوک 6.25 بیت کوین است. هاوینگ باعث می شود که تعداد بیت کوین های جدید که وارد بازار می شود کاهش یابد و در نتیجه ارزش آن افزایش پیدا کند. ماینینگ بیت کوین با گذشت زمان سخت‌تر می شود. این سختی یا دشواری ماینینگ به طور منظم تنظیم می شود تا اطمینان حاصل شود که بلوک های جدید تقریبا هر 10 دقیقه یک بار ایجاد شوند. یعنی هرچه تعداد ماینرها زیاد شوند ماینینگ سخت‌تر و هرچه ماینرها کمتر شوند استخراج بیت کوین یا همان ماینینگ آسان‌تر می شود. همچنین قدرت محاسباتی شبکه بیت کوین به نام هش ریت شناخته می شود. هرچه هش ریت بالاتر باشد امنیت شبکه بیشتر است. ماینینگ بیت کوین به تنهایی می تواند بسیار دشوار و هزینه بر باشد. برای افزایش شانس موفقیت ماینرها می توانند به گروه‌هایی به نام استخرهای ماینینگ یا ماینینگ پولز بپیوندند. در استخرهای ماینینگ ماینرها قدرت محاسباتی خود را با یکدیگر به اشتراک می‌گذارند و پاداش را بر اساس سهم هر کس تقسیم می‌کنند. یک از مسائل مهم ماینینگ بیت کوین مصرف بالای انرژی است. ماینینگ بیت کوین نیاز به قدرت محاسباتی زیادی دارند. این مسئله منجر به مصرف زیادی برق می شود. برای مقابله با این مشکل برخی از ماینرها از انرژی های تجدیدپذیر مثل انرژی خورشیدی و بادی استفاده می کنند. خب دوستان، امیدوارم که با فرآیند ماینینگ بیت کوین به خوبی آشنا شده باشید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت نظرات بپرسید. با دنیای رمزارز ثروتت رو بساز، با دانش و تجربه آیندت رو ببر به اوج و پرواز.